چطور یک گیاه میتونه به صورت مستقیم و غیر مستقیم تاثیر بذاره روی فشار خون و کنترلش کنه؟ سلام، فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین‌المللی سبک زندگی سالم. فشار خون یعنی فشاری که خون داره به دیواره رگ‌ها میاره. وقتی این فشار بیش از حد باشه باعث میشه مویرگ‌ها دچار مشکل بشن یا لخته خون اونجا گیر میکنه، پارگی مورگ به وجود میاد و منجر به سکته قلبی و مغزی میشه. حالا اینکه بخوام یک مثالی بزنیم براتون ملموس باشه، شما تصور کنید یک شلنگ آبو، شیر آب بازه و آب داره میره، خیلی راحت در جریان و مشکلم پیش نمیاد، یعنی خیلی راحت آب داره رد میشه. به محض اینکه پامونو میذاریم روی شلنگ چه اتفاق میفته؟ روی قسمت شلنگ که پامونو میذاریم فشار آب خیلی بالا میره. دو تا اتفاق میفته، یا اینکه از سر شیر شلنگ کنده میشه، یا هر جای اون شلنگ آب دچار مشکل باشه، زدگی داشته باشه، نازک شده باشه، دچار پارگی میشه. دقیقاً این اتفاق تو بدن ما هم به همون شکل پیش میاد. حالا ما میخوایم کمک بگیریم از راهکارهای مختلف و یک گیاه خیلی خاص، خیلی ویژه که در دنیا بسیار معروفه و حقیقتاً اثرات مثبت و فوق‌العاده‌ای میذاره. اما قبلش باید علتها رو بدونیم، چه عواملی باعث فشار خون میشن. روغن‌هایی که خوراکی نیستن، خیلی ما بهش پرداختیم و ویدیوی کشنده تر از شکر کاملا این موضوع رو براتون توضیح دادیم. روغن‌های غیر خوراکی رگ‌ها رو خشک میکنه و از اون حالت ارتجاعیش خارج میکنه، یعنی شریان‌ها سفت و سخت میشن و همین قضیه باعث میشه خیلی راحت با کوچکترین استرس و فشار روحی منجر به سکته بشه، چون فضایی نیست. وقتی فشار خون بالا میره، رگ‌ها خشکه، فضایی نیست که حداقلش اینه که منجر به سکته نشه. یبوست عامل مهم بعدی هست. غذاهای فست فود، غذاهای شب مونده، غذاهای فریز شده و از همه مهمتر اضطراب و استرس، فشارهای دائمی باعث میشن فشار خون فرد مبتلا بشه و مشکلات قلبی و مشکلات کلیوی که خیلی مهم هستن. فرد ممکنه سالها دچار کمکاری کلیه باشه و خودش هم خیلی متوجه این قضیه نباشه. این به مرور باعث افزایش فشار خون میشه. خب بریم ببینیم این گیاه چی هست. لایک یادتون نره. گیاه سیاهدونه، شونیز یا نایجلا که بیشتر معروف هست در کشورهای اروپایی به نایجلا. این گیاه فوق‌العاده است، خیلی ها میشناسن و ازش استفاده میکنن. در طب ایرانی ما هم یه جایگاه فوق‌العاده داشته. مردم رو شیرینی هاشون استفاده میکردن، تو غذاهاشون استفاده میکردن، رو نون میپاشیدن، به هر شکلی از خواص اون گیاه به صورت روزانه استفاده میکردن. اما کارهای تحقیقاتی گسترده‌ای انجام شده. بیش از 11 تحقیق و مطالعه روی نایجلا انجام شده و نتیجه‌ای که از تمامی این تحقیقات بر اومده کمک میکنه به کنترل و درمان فشار خون. ماده مؤثره بی‌نظیر تیموکینون که یکی از مهمترین مواد مؤثره سیاهدونه هست، به صورت مستقیم اثر میذاره روی ارتجاعی و نرم بودن شریان‌ها، یعنی باعث میشه شریان‌ها حالت نرم و ارتجاعی داشته باشن و زمانی که فشار خون میره بالا، رگ‌ها خیلی راحت فضا رو باز میکنن، به قول گفتنی فضا گشایی میکنن تا حداقل کسی که استرس داشته و فشارش رفته بالا منجر به سکته نشه و پیشگیری میکنه از عوامل بعدی فشار خون. شل کنندگی و ریلکسی هم از خواص بعدی سیاهدونه هستش. همون ریلکسی که ایجاد میکنه به صورت غیر مستقیم اثر میذاره رو فشار خون، باعث پاکسازی کبد میشه. سمومی که داخل کبد جمع شده و کبد اجباراً اونو ذخیره کرده از کبد خارج میکنه، باعث تقویت سیستم دفاعی بدنمون میشه، یعنی تعداد گلبولهای سفید رو افزایش میده و عملکردش رو بهتر میکنه، گردش خون رو قوی تر میکنه و همون
تقویت گردش خون به صورت غیر مستقیم اثر میذاره روی عضلات قلب و ماهیچه‌های قلب رو تقویت میکنه، باعث عملکرد بهتر نفرون‌های کلیه میشه و وقتی که کلیه که یکی از عوامل فشار خون میتونه باشه، گفتیم کسانی که کمکاری کلیه دارن ممکنه فشار خونشون بره بالا و از این جهت چون عملکرد کلیه رو بهتر میکنه باعث میشه غیر مستقیم فشار خون رو تنظیم کنه. کسانی که سنگ‌های کلیوی دارن که این هم یک عاملی هست برای فشار خون، هم سنگو از داخل پودرش میکنه و همین که خودش خارج میکنه، ضمن این که یک ضد درد و ضد التهاب قوی هم هست و از همه مهمتر یک رقیق کننده عالی و فوق‌العاده خون هست، ضمن اینکه بدن رو گرم میکنه. توصیه‌مون به عزیزانی که دارن قرص‌های رقیق کننده استفاده میکنن یا قرص‌هایی که مال فشار خون هست دارن مصرف میکنن، میتونن آروم آروم قرصاشون رو کم کنن. هیچ وقت ما توصیه نمی کنیم قرصاتون رو یهویی بذارین کنار. داروهای شیمیاییتون رو میتونید آروم آروم کمش کنید و اضافه کنید سیاه‌دونه یا نایجلا رو به رژیم غذاییتون، چون سیاه‌دونه هم یک غذا محسوب میشه، یک غذای دوایی که تقریبا میتونم بگم سمی بودن اون صفره. چی از این مهمتر؟ شما یه چیزی رو دارین استفاده میکنین کاملا سالم هست، هیچ ماده سمی نداره، با خیال راحت با دوزی که بهتون میگیم استفاده کنید، نه بیشتر نه کمتر. خب بریم سر وقت این که چه شکلی به چه میزان از این گیاه بی‌نظیر استفاده کنیم. دونه های سیاه دونه بهتر نیمکوب باشه و بعد هم با عسل ترکیب بشه. 2 تا دلیل داره وقتی میگیم با عسل ترکیب بشه. دلیل اول، سیاه دونه وقتی پودر میشه از خودش سم تولید میکنه. درسته خودش گیاه سمی نیست، اما وقتی پودر میشه اکسید میشه و این مشکل براش به وجود میاد. زمانی که با عسل ترکیبش میکنیم دیگه هیچ مشکلی نداره. ضمن اینکه عسل یک رسانا هست و با هر دارویی که ترکیب میشه باعث میشه خواص اون گیاه یا اون دارو چندین برابر بشه و خیلی نفوذش رو ببره بالاتر. پس ما اینجا 1 واحد سیاه‌دونه نیمکوب شده داریم، 3 واحد عسل داریم، با هم ترکیبش میکنیم و فردی که فشار خون داره روزهای اول 3 روز اول روزانه 1 قاشق چایخوری ازش استفاده میکنه و بعد از 3 روز هر 12 ساعت 1 قاشق چایخوری ازش استفاده میکنه. بهترین حالتش برای افرادی که فشار خون دارن همین 1 قاشق چایخوری رو تو دهانشون بذارن و آروم آروم این با بزاق دهانشون ترکیب بشه تا اون جذب راحت‌تر اتفاق بیفته و سریعتر فشارشون رو بیاره پایین‌تر. یا زمانی که به صورت اورژانسی میخواین کمک بگیرید از سیاه‌دونه، بهتر از روغن سیاه‌دونه استفاده کنیم. فرد فشار خونش رفته بالا و تا زمانی که اورژانس میاد یا شما میخواین اقدامات اولیه انجام بدید، 5 قطره روغن سیاه‌دونه بریزید زیر زبونش، به سرعت جذب میشه، کار همون قرصای زیر زبونی رو انجام میده و فشار خون رو کنترلش میکنه. نکته‌ای که راجع به نایجلا وجود داره، بعضی از افراد چون مزاج‌های خیلی گرمی دارن، مزاجشون گرم و خشک، لاغر هستن، بدنشون کم آب هستن، بعد از یه مدت خوردن سیاه‌دونه ممکنه با خشکی مواجه بشن و مشکلاتش رو براشون درست کنه. بهتون توصیه میکنیم همراه و هم زمانی که دارین سیاه‌دونه استفاده میکنید حتما مایعات کافی و انواع میوه‌های فصل رو استفاده کنید تا مشکلی براتون پیش نیاد و به ازای هر 40 روزی که شما سیاه‌دونه عسل میل کنید 1 هفته انقطاع داشته باشید و بعد دوباره شروع کنید. ملاحظات: برای چه کسانی منع مصرف داره؟ برای کسانی که باردار هستن چون باعث انقباضات رحمی میشه و کسانی که دوران رگلشون هست نباید استفاده کنن، خونریزیشون رو بیشتر میکنه. ضمن اینکه اگه قرص رقیق کننده میخورید یا اونو باید بخورید یا سیاه‌دونه رو. اگه عضو کانال ما نیستید تا این لحظه ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو ببینید. ما تو این سبک خیلی موفق عمل کردیم، دلیلش همینه که به علت بیماری ها پرداختیم. همیشه سالم و بانشاط باشید.